هفتم و هشتم خرداد سال 1405 وسط وضعیتی که معلوم نیست جنگ یا صلح میتونست با خوابیدن و استراحت کردن تموم بشه و بره، اما تبدیلش کردم به یه خاطره شیرین. جالبه بدونید که من برای این سفر هیچ برنامه قبلی نداشتم. روز پنجشنبه رو که مرخصی گرفته بودم برای استراحت، یهو دیدم چقدر دلم سفر میخواد. بعد رفتم توی سایت‌های مختلف اجاره کلبه و سویت و گشتم تا یه جای خوش قیمت برای یه شب پیدا کنم و پیدا کردم. دیگه چیزی نمیتونست جلوی منو بگیره. من باید میرفتم. خب مسیر ما اینطوری شد: از تهران به طرف جاده هراز، آمل، بابل و بعد به سمت روستای که می نویسم. ساعت 4 بامداد روز پنجشنبه بالاخره راه افتادم. خب اولای جاده هراز برای تخلیه کردن مایعات بدن و خوردن یه چیزی و استراحت کردن زدم بغل. کنار جاده زدن موقع سفر یکی از لذت بخش ترین چیزاست برای من. وقتی روی موتوری توی جاده داری میرونی، مخصوصا اگه فرمونت بالا باشه، احساس میکنی داری پرواز میکنی. میشی پرنده‌ای که داره از پروازش نهایت لذت رو میبره. آمل، بابل و بعد از حدود 45 دقیقه رانندگی وسط جنگل سرسبز با مزرعه‌های برنج و گله‌های گوسفند و گاو، طرفای ظهر بالاخره رسیدم اقامتگاه. خب اینم اقامتگاه که من طبقه بالا بودم. طبقه پایین خانواده غلامعلی تبار بودن، خیلی هم مهمون نواز بودن و پذیرایی کردن. اینم نمای بسیار زیبای جنگل از پنجره، واقعا قشنگ بود. یه ذره استراحت کردم یه چند ساعتی و بعد از ظهر تصمیم گرفتم که برم یه جا بگردم. خب تصمیم گرفتم که برم آبشار درازکش، فکر کنم اسمشه، و دوباره 2 تا چرخ و جاده. از روستای محل اقامتم تا آبشار انواع مسیرهای آسفالت و خاکی و سنگلاخ رو تجربه کردم، ولی ارزششو داشت. از یه جای دیگه نمیشد وسیله برد. یه 10 دقیقه اینایی باید یه مسیر رو پیاده میرفتیم تا به آبشار برسیم و چه مسیر فوق‌العاده زیبایی بود. و بالاخره آبشار. این هم صدای یه دختر بچه است که اومد کلی صحبت کرد و شیطونی کرد. خب بعد از برگشتن صبح زود جمعه پا شدم، آماده شدم برای برگشتن.
خیلی زحمت کشیدید. مرسی، دست متشکرم. شما درد نکنه. مرسی از خیلی مهمون مهمان نوازیتون. عزیزی بودی. سلامت دست باشید. شما درد نکنه. در نهایت هم با خانواده میزبان خداحافظی کردیم. بسیار مهمون نواز بودن و پذیرایی کردن با غذای محلی. و راه افتادم که برگردم. اینم لبخند رضایت. و در آخر این زندگی و روزها دیگه تکرار نمیشن. میتونی ازشون استفاده کنی و لذت ببری. میتونی بهونه بیاری و بذاری مثل روزهای دیگه فقط بگذرن و برن. اگه تنهایی، اگه وسیلت فقط پاهاته یا دوچرخته یا موتورته، فرقی نمیکنه. فقط تصمیم بگیر که با هر چی داری از زندگی لذت ببری. تنها سفر کردن یعنی برای خودت ارزش قائلی و برای خودت محترمی و لذت بردن از زندگی رو محتاج فرد دیگه ای نیستی. اگه کسی بود که باهات بیاد، خب خیلی خوب میشه. اما اگه کسی نبود که همراهت بیاد، قرار نیست خودتو نادیده بگیری. با خودت برو.